اگه فکر میکنی کشورهایی که سلاح هسته‌ای دارن قوی ترین ارتش‌های جهانن، سخت در اشتباهی. تا آخر این ویدیو با من همراه باش تا هم با قوی ترین و قدرتمندترین ارتش جهان آشنا بشی و البته دلیل این برتری و هم از جایگاه ایران در این زمینه مطلع بشی. شماره 5 بریتانیا. این کشور یکی از معدود کشورها در جهانه که بیش از یک ناو هواپیمابر در اختیار داره که از جدیدترین ها در جهان هم به شمار میره. ناگفته نمونه که سلاح‌های هسته‌ای این کشور از طریق همین ناوگان زیردریایی هاش به کار گرفته میشن. هرچند که در رتبه بندی کلی بریتانیا در رتبه 5 فهرست قوی ترین ارتش های جهان قرار داره، اما ارتش این کشور فاقد انبوه نیروهای مسلحیه که در بقیه کشورهای ابرقدرت جهان وجود دارن. بریتانیا در جنگ بین روسیه و اوکراین دومین کشور بزرگیه که به اوکراین کمک میکنه و از آغاز جنگ تا کنون 4 میلیارد و 600 میلیون دلار کمک نظامی به این کشور ارسال کرده و از کشورهای مهم ناتو و به تعهد خودش مبنی بر صرف حداقل 2% تولید ناخالص داخلی برای دفاع تا سال 2030 پایبنده. بریتانیا به لطف بنادر زیادش و پایانه‌های تجاری که داره و همچنین قدرت ناوگان هوایی سوخترسان در بین 10 کشور برتر جهان قرار داره. شماره 4 هندوستان. قدرت هند در جمعیت زیادش نهفته است و از نظر نیروی انسانی موجود و کل نیروی انسانی نظامی فعال و قدرت نیروی شبه نظامی رتبه 2 جهان رو داره. نیروی انسانی در دسترس ارتش هند 653 میلیون نفره، یعنی 47% جمعیت کل کشورش. این کشور 1.5 میلیون نفر پرسنل نظامی فعال داره. میدونستی چین و هند سال هاست که بر سر مرز مشترکشون درگیری نظامی دارن؟ چین میگه 90,000 کیلومتر مربع از شمال شرقی هند مال اونه و هند میگه چین 38,000 متر مربع از این کشور رو در فلات اسکای که در کشور چینه اشغال کرده. شماره 3 چین. توی سالهای اخیر چین به سرعت قدرت نظامی خودش رو افزایش داده و نقش قاطع‌تری در امور جهان ایفا میکنه. نیروی دریایی و قدرت ناوگان اون و نیروی انسانی عجیب و غریبش این کشور رو در جایگاه نخست جهان قرار داده. چین از نظر اقتصادی و نیروی انسانی برتری قابل توجهی نسبت به کشورهای دیگه داره و البته تمرکز ویژه‌ای هم بر قابلیت های نیروی دریایی، هوایی و جنگ زمینی گذاشته. اینم بدون که اگه چین به همین روندش ادامه بده میشه اصلی ترین دشمن نظامی بزرگترین ابرقدرت جهان. تا آوریل 2023 نیروی انسانی نظامی چین بیش از 761 میلیون نفر بوده که به همراه 50 ناوشکن جنگی و 78 زیردریایی باعث شده 3مین ابرقدرت نظامی جهان بشه. اگه تا اینجا از دیدن این ویدیو راضی بودی لایک کن و این اطلاعات رو برای اون سری از دوستانت که علاقه‌مند به این مطالب هستن بفرست. شماره 2 روسیه. درسته که اعتبار نظامی روسیه با حمله به اوکراین ضربه خورده، اما همچنان جایگاه دوم رو در بین قوی ترین ارتش‌های جهان حفظ کرده و البته فاصله چین با این کشور کمتر شده در کسب مقام دومی جهان. روسیه از لحاظ ناوگان هوایی و قدرت کل ناوگان حمل و نقل رتبه 2 جهان رو داره. روسیه در جنگ با اوکراین بیشتر تا دسامبر 2023 حالت تدافعی داشته و بیشتر با شبکه‌ای مخوف از خندق‌ها و میدان مین اوکراین رو عقب نگه می داشته که البته چند ماهیه که حملاتش رو گسترش داده. اینم بدون که روسیه بزرگترین انبار تسلیحات هسته‌ای جهان رو داره. این مطالب از رتبه بندی گلوبال فایر پاور در سال 2023 در مورد قوی ترین ارتش‌های جهانه که 145 کشور رو از لحاظ قدرت نظامی رتبه بندی کرده که مجموعه‌ای از عوامل مختلف شامل 60 فاکتور رو مثل
حجم پیچیدگی تجهیزات، اقتصاد اون کشور، جغرافیا و منابع رو در نظر گرفته و در این رتبه بندی و امتیازدهی تنها نظامیان رو از نقطه نظر متعارف ارزیابی کرده و ظرفیتی یک کشور برای حمله هسته‌ای در نظر گرفته نشده. قبل از اینکه شماره 1 این مجموعه رو معرفی کنم، میخوام بدونی ایران در زمینه‌هایی از جمله قدرت ناوگان، تانک‌های جنگی، قدرت ناوگان خودروی موشک‌انداز و مجموع نیروی انسانی فعال نظامی موجود در کشور در بین 10 کشور برتر جهان قرار داره و نیروی نظامی فعال ایران 575,000 نفرن که 7مین نیروی نظامی بزرگ جهان رو داره. این رو هم بدون که ایران علیرغم تحریم‌ها 1/5 بودجه سالانه خودش رو به دفاع اختصاص میده. و اما شماره 1، ایالات متحده آمریکا. ارتش آمریکا جایگاه بیچون و چرای خودش رو در صدر رده‌بندی قوی ترین ارتش‌های جهان حفظ کرده، هرچند که تلاش‌های چین در طول سالها این فاصله رو کم و کمتر کرده. ایالات متحده با به نمایش گذاشتن قدرت خودش در زمینه تسلیحات کلیدی، اقتصاد و منابع مختلف رتبه اول این فهرست رو کسب کرده و ادعا میشه که این کشور از نظر فناوری در جهان پیشتازه. آمریکا 92 ناوشکن و 11 ناو هواپیمابر در ناوگان خودش داره که از جمله مواردی در امتیازدهی به این کشوره که رتبه اول رو باعث شده. بیش از 13300 هواپیما و 983 هلیکوپتر تهاجمی داره که به راحتی و با اختلاف اون رو اولین در جهان کرده. همچنین این کشور با 750 میلیارد دلار بیشترین بودجه دفاعی سالانه رو در اختیار داره که بیش از 3 برابر چینه. اول آمریکا و بعد بریتانیا بزرگترین کشورهای کمک کننده به اوکراین در جنگ هستند. آمریکا از سال 2014 که اولین حمله رو روسیه به اوکراین داشته تا حالا 47 میلیارد دلار کمک نظامی بهش کرده. ممنون از همراهی تا آخر این ویدیو.